سلام معشوق زمستانی من، در آن سوی جهان خفته‌ای، چون گلی خم شده در تاریکی، و یا پرنده‌ای بازگشته از کوچ خسته، با چینی در پیشانی و لبانی با رد پای هزاران بوسه. من اما بیدارم و هوشیار، بیدارتر از مرغ باران، سرشارتر از زمان که می‌ریزد بر زمین. بیدارتر از مرغ باران، سرشارتر از زمان که می‌ریزد بر زمین و مهی که گسترده می‌شود. قلمم را از آواز پاس‌های مهاجر پر می‌کنم و دلم را از خیالی نو و عشقی تازه تر از برف، و تو را به درون حصار کلماتم می‌کشانم به پشت دیواری از بلور شمشاد. تو را خفته می‌خواهم در این شب بارانی، تا تمامی تو را تصاحب کنم بیان که خود بدانی جهان من وسیع می‌شود آنچنان که تو را هیچ راه گریزی نخواهد بود. درها را بستم، پنجره‌ها را. تنها باران می‌تواند به درون بیاید تا پاورچین مرا بنگرد که چگونه تو را با دیوانگیم تسخیر می‌کنم. با کوزه‌ای از شراب شعر چون میخانه‌ای که مستی را، چون ماهتابی که شب تاریکی را، چون برکه‌ای که باغچه‌ای را، و چون سایه لیموزار که کبوتر گرمازده‌ای را تسخیر می‌کند. تو را به درون جهان تاریک خود می‌کشانم، جهانی بی پایان، بی مرگ، بی آنتروپی، بی پژمردگی. درختانش در تمام پاییزها جوانه می‌زنند و در تمام زمستان‌ها شکوفه می‌دهند. جهان عشق‌های بی خستگی و شب‌های بیروز که به شب‌های بیروز دیگر پیوند می‌خورند. بر روی بادها کلبه‌ای ساختم، برای کلیان آوازخوان خانه به دوش. کلبه‌ای از خشت‌های نقره باران و ماه، و تو کولی آوازخوان منی که روز سرانجام کوله بارت را بر زمین خواهی نهاد، سازت را به دست خواهی گرفت و به سراغم خواهی آمد، با لبانی که رد تاریک بوسه ها را از یاد بردند و به دنبال شیره روشنایی و شیرین میکل‌ها آمدند. و به دنبال شیره روشن و شیرین میکل‌ها آمدند.